این ساکنی ناحیه وسه با سگ نوزادش که ذاتی آلمانی است شناسنامه گرفته است. نظر میگوید در شناسنامه نه فقط معلومات درباره سگ بلکه داروهای گرفته‌اش هم درج می شود. در 2 ماهگی، 6 ماهگی، 1 سالگی همین خیلی اوکول داره. باید همین اوکول بگذارونی، اوکولی همین چی دارن اینا میگذارونی، ای 5 ماهگی 6 ماهگی درس سر میکنی. حالا مانند این با 578 سگ در منطقه کلوب شناسنامه داده اند. اما مقامات نگفتند که شماره بیشتری سگ‌های صاحب شناسنامه به کدام شهر یا ناحیه راست می آید. ما وقتی که شناسنامه میتیم در شناسنامه با قید میگیریم که کی این دارو گذراندگیه، کدام نمودی پیشگیری دیگه نمودی کسلیه، اونجا کرمای بیگذار اینا چی سودکای بالا و باترش هر یا شهروندی را که ما اگر سگش این دارو بذاریم حتما پاسپورتیزاتش شهادتنامه‌اش میتیم که کفالت میتیم که ما این دارو را گذراندگیم یا برنی 2 مرتبه میگذرونیم. در عین زمان با اطلاع رسمی تعداد سگ‌های دیدو در منطقه کلوب در حال افزودن است. بیشتری آنها در شهر کلوب و ناحیه وسه جایگیر شده‌اند. زیاده 800 نفر ما در آبش بگیریم اگر در منطقه با قید گرفتگیم که سگ گزیدهشون ما نظارت بردگیم نیکی کسلی هوری با قید گرفتگی نیست. حمله سگ‌های آواره‌گرد به آدمان در منطقه‌های تاجیکستان هر سر چند وقت مشاهده می‌شود. با وجود بعضی مخالفت‌ها چند سال این جانب در گوشه‌های کشور به ضررگردانی یا کشتن سگ‌های دیدو ادامه دارد. مسئولان اعتراف می‌کنند که جای و امکانیت نگاهبینی سگ‌های آواره‌گرد را ندارند. در گذشته این عمل باعث به تنقید دوستداران جانوران شده بود.